بسم الله الرحمن الرحیم. بینندگان عزیز سلام بر شما. امروز شنبه 25 جمادی الاول سال 1445 هجری قمری برابر است با 18 قوس سال 1402 هجری شمسی و مصادف است با 9 دسامبر سال 2023 میلادی. توجه نمایید به مجموعه خبری این ساعت. در آغاز سرخط خبرها. معرفی و آغاز به کار رئیس جدید تخصصات و جامعات دینی ولایت هرات از سوی معاون مقام ولایت. بازدید رئیس اطلاعات و فرهنگ از قلعه اختیار الدین هرات. و تقدیر از برترین های سومین دور مسابقات ریاضیات آسان در ولایت هرات. مشروع اخبار. رئیس تخصصات و جامعات دینی ولایت هرات معرفی و کارش آغاز نمود. شیخ الحدیث مفتی تاج محمد صهیب رئیس تخصصات و جامعات دینی ولایت هرات به حضور داشت مهاجر فراهی معاون مقام ولایت، ملا دستگیر الهام رئیس منابع بشری مقام ولایت و شیخ مفتی عبدالغفار ابوالحکمت رئیس پانتون معرفی و با آغاز به کار نمود. مهاجر فراهی معاون مقام ولایت ضمن تبریکی برای شیخ الحدیث مفتی تاج محمد صهیب ریاست تخصصات و جامعات دینی را نیاز مبرم جامعه دانسته اشاره نمود که باید تلاش صورت گیرد که استادان متخصص در وسطهای کلیدی این ریاست استخدام گردند تا بتوانند مشکلات محصلان را به طور درست برطرف نموده و اشخاص متخصص در بخش قضا و افتاء در جامعه تقدیم گردند. در همین حال شیخ مفتی عبدالغفار رئیس پانتون هرات تخصصگرایی را در جامعه مهم دانسته و از ایجاد ریاست تخصصات و جامعات دینی در رشته قضا و افتاء در چوکات وزارت تحصیلات عالی اظهار خرسندی نموده خواهان توجه بیشتر وزارت تحصیلات عالی در این ریاست شد. از سوی هم شیخ مفتی تاج محمد صهیب رئیس تخصصات و جامعات دینی ولایت هرات نیز از حسن نظر وزارت تحصیلات عالی قدردانی نموده وعده سپرد تا در پیشبرد امور مربوطه از هیچ گونه سعی و تلاش دریغ نخواهد کرد. مسئولان در اداره اطلاعات و فرهنگ هرات میگویند در جریان 1.5 ماه گذشته 140 گردشگر خارجی به هرات سفر نموده است. مولوی احمدالله متقی رئیس اطلاعات و فرهنگ در جریان بازدید از قلعه اختیار الدین این ولایت میگوید که مسئولیت اداره ماست تا تمامی آبدات تاریخی هرات را حفظ نماید. مولوی متقی میگوید که قلعه اختیار الدین از قدیمی ترین آبده‌های تاریخی هرات است که همانند خود را در سطح جهان ندارد و اما وی از آسیب جدی این آبده که به اثر زلزله متحمل شده ابراز نگرانی می‌کند و میگوید اقدامات لازم را برای جلوگیری از خطر فروپاشی این آبده انجام دادند. رئیس اطلاعات و فرهنگ هرات که از موزیم ملی هرات نیز دیدن نمود به حفظ آثار باستانی و تاریخی این دوره و این موزه تاکید نمود. در همین حال عبدالجبار نورزی مدیر موزیم ملی میگوید که در جریان 9 ماه گذشته بیش از 9000 گردشگر داخلی و خارجی از موزیم ملی هرات دیدن نمودند. گفتنی است که با تامین امنیت در کشور هرات بیشتر از هر زمان این روزها شاهد افزایش گردشگران داخلی و خارجی بوده است. از برترین های سومین دور مسابقات سطح کشوری ریاضیات آسان در ولایت هرات تقدیر شد. رئیس معارف هرات در کنار اعلام حمایت از همچون برنامه‌های نوین آموزشی تاکید داشت که تلاش می‌کنند تا شیوه آموزش ریاضیات آسان در سطح مکاتب دولتی ولایت هرات نیز گسترش یابد. شعیب جلالی در زمینه گزارش می‌دهد. محفل تقدیر و اهدای مدال طلا برای 5 تن از برترین های سومین دور مسابقات سطح کشوری ریاضیات آسان در ولایت هرات. این برنامه که از سوی اتحادیه مکاتب خصوصی ولایت هرات برگزار شده از میان 220 تن از متعلمین ذکور و اناث به تعداد 8 تن به عنوان برترین ها انتخاب شدند. اینا شکلی هست که ریاضیات همون ریاضیات هست داخل صنف فرق نمیکنه، اون جمع و منفی و ضرب و تقسیم هست، مگر تفاوت‌هایی داره که فرض مثال این ریاضیات آسان ما ذهنیه، یعنی شاگرد باید به زودترین فرصت سوال رو میبینه و باید به مغز خوب ذهن خوب حل کنه سواله،
یعنی سرعت اینا از 8 الی 20% افزایش میده و هم سال هم این برنامه تقریبا 4 سال میشه ما ادامه داره. در بخش مزایای اگر صحبت داشته باشیم، افزایش اوش اینا رو بالا میبره، IQ اینا رو بالا میبره و افزایش از این میشه که اوش و خلاقیت اینا در بحث محاسبات بالا بره و همچنان ای که میتونم سرعت محاسبات بهترتر انجام بدم و با دقت کاملتر انجام بدم که این خود ریاضیات آسان منجر به این میشه در سرعت تستنی، یعنی کنکوری که پیش رو دارم یا مسابقاتی که برگزار میشه در بخش ریاضیات سرعت محاسبات از اینا افزایش بالخصوصی پیدا کنه. با این همه سخنان، ریاست معارف هرات نیز در کنار اعلام حمایت از همچون برنامه ها تاکید می کند که تلاش دارند تا این شیوه نوین آموزش ریاضیات در سطح مکاتب دولتی نیز گسترش یابد. امروز ما مسابقات داشتیم در رابطه با ریاضیات آسان. ما در تمام رشته ها، چی در علوم دینی چی در علوم عصری، ما کوشش میکنیم که زمینه همچون مسابقات را در ریاست معارف چی در بخش های مکاتب خصوصی هست چی در مکاتب دولتی هست ایجاد بکنیم به خاطر ظرفیت سازی ذهنیت شاگردا و انگیزه دادن شاگردا همچون مسابقات را داشته باشیم. در کنار این، تعداد از متعلمین برتر این دور از مسابقات ریاضیات آسان در کنار خوشحالی از دریافت مدال طلا از والدین می‌خواهند تا در رخصتی‌های زمستان فرزندانشان را جهت فراگیری تعلیم به مراکز آموزشی بفرستند. من از والدین می‌خواهم که فرزندان خود را در کورس‌های زمستانی اینا شامل نمایند. مکتب خلاص تمام شده، فعلا ببرند آموزش بدن فرزندانشان. باید یادآور شد که این برنامه میان 4 مکتب خصوصی و 1 مکتب دولتی در ولایت هرات برگزار شده که گفته می شود تلاش ها جهت همگانی ساختن این برنامه به سایر مکاتب دولتی و خصوصی نیز جریان دارد. سمینار 4 روزه آموزشی برای محتسبین امر به معروف و نهی از منکر هرات برگزار گردید. شیخ عزیزالرحمن مهاجر رئیس امر به معروف و نهی از منکر هرات میگوید که در این سمینار 205 تن از محتسبین از ولسوالی ها و داخل شهر اشتراک کردند. رئیس امر به معروف میگوید که در این سمینار به محتسبین آموزش داده می شود تا به گونه ملایم با مردم برخورد کنند و میگوید که این سمینار 4 روز است و استادان از وزارت امر به معروف و نهی از منکر محتسبین را آموزش میدند. شیخ مهاجر همچنان میگوید که در این سمینار 4 روزه محتسبین در امور وظیفوی خود نیز آگاهی های لازم را دریافت می کنند. در همین حال استادان در این سمینار از محتسبین می‌خواهند که در اجرای وظایفشان با مردم از نرمش کار بگیرند و با رویه نیک و پسندیده مردم را برای نیک راهنمایی نمایند. از سوی هم برخی از محتسبین میگویند که تلاش دارند تا به بهترین روش دعوت و تبلیغ کنند. گفتنی است که همزمان با این در سایر ولایات نیز سمینار ارتقای ظرفیت محتسبین برگزار شده است. مولوی احمدالله متقی رئیس اطلاعات فرهنگ هرات از بخش دارالفنون دیدار نمود. رئیس اطلاعات فرهنگ در جریان دیدار از بخش‌های مختلف صنایع دستی هنرمندان بیان نمود که از ظرفیت‌های هنرمندان استفاده خواهیم کرد. موصوف بیان داشت که اقدامات برای توسعه بازاریابی و فروش صنایع دستی در هرات روی دست است که سبب رشد صنایع خواهد شد. رئیس اطلاعات فرهنگ هرات به هنرمندان در بخش دارالفنون تعهد سپرد که در کنار هنرمندان بوده و از صنایعشان حمایت می‌کند. با این حال استاد واحد خان یکتن از هنرمندان صنایع دستی میگوید که اگر امکانات و بازار فروش برایشان فراهم شود، صنایع بیشتر و خوبتر را می‌توانند تولید کنند. گفتنی است که در بخش دارالفنون هرات 11 کارگاه تولیدی از صنایع دستی همکنون فعالیت دارد. امتحان عملی لیسانس از متقاضیان جواز رانندگی در مدیریت پلیس ترافیک هرات برگزار گردید. تعداد 245 تن که قبلا درخواست جواز رانندگی داده بودند بعد از طی مراحل اسناد و سپری نمودن صنوف آموزشی قواعد رانندگی به صورت عملی از آنها امتحان اخذ گردید. قابل ذکر است که از این میان 172 تن موفقانه امتحان را سپری نمودند. یک تن در پیوند به فروش طلاجات تقلبی از سوی نیروهای امنیتی هرات بازداشت شد. پرسنل آمریت حوزه ششم امنیتی قماندانی امنیه هرات یک تن را به اتهام کلاهبرداری و فروش زیورآلات تقلبی دستگیر کردند. کسانی که از شخص مذکور کدام شکایت دارند میتوانند به مدیریت جنایی قماندانی امنیه هرات مراجعه نمایند.
بینندگان عزیز، این بود مجموعه خبری این ساعت. توجه کنید به وضعیت هوای شهر و چند ولسوالی ولایت هرات. بینندگان عزیز سلام بر شما، شب بر همگی شما بخیر. توجه فرمایید به وضعیت هوای شهر هرات و چند ولسوالی آن. یک شنبه شهر هرات نیمه ابری، بلندترین درجه حرارت 21، پایینترین 3 درجه سانتیگراد. غوریان نیمه ابری، بلندترین درجه حرارت 21، پایینترین 2 درجه سانتیگراد. کرخ آفتابی، بلندترین درجه حرارت 17، پایینترین 2 درجه سانتیگراد. و همچنین پشتون زرغون آفتابی، بلندترین درجه حرارت 22، پایینترین 4 درجه سانتیگراد. و در پایان مرور مجدد داریم بر سرخط خبرها. معرفی و آغاز به کار رئیس جدید تخصصات و جامعات دینی ولایت هرات از سوی معاون مقام ولایت. بازدید رئیس اطلاعات و فرهنگ از قلعه اختیار الدین هرات. و تقدیر از برترین های سومین دور مسابقات ریاضیات آسان در ولایت هرات. بینندگان عزیز، از توجه و همراهیتان به مجموعه خبری این ساعت سپاسگزارم. وقت بر همه‌تان خوش. خدا نگهدار.